داستان درباره آرتان، مدیر یک هتل لوکس در استانبول و خانواده او به خصوص مادرش آیهان خانم است. ماجرا از جایی شروع می شود که عکسهایی از آرتان در کنار دختری معروف به نام آسو در رسانه ها منتشر می شود و این موضوع باعث ایجاد بحران در خانوادهش می شود. آیهان خانم که شخصیتی بسیار سختگیر، کنترلگر و به شدت حساس نسبت به آبرو و اعتبار خانوادگی دارد، این اتفاق را به هیچ وجه نمیپذیرد. او معتقد است پسرش باید در چارچوبی کاملا کنترل شده و بی‌نقص رفتار کند و دیده شدن او در کنار یک زن معروف را نوعی بی‌اخلاقی و بی‌مسئولیتی می‌داند. واکنش او بسیار شدید است. در خانه مدام فریاد می‌زند، موضوع را انکار می‌کند و فشار روانی زیادی به اطرافیان، به ویژه آرتان، وارد می‌کند. در این میان خدمتکار خانه نازلی خانم سعی می‌کند او را آرام کند و یادآوری کند که آرتان یک جوان مجرد است و چنین رفتارهایی می‌تواند طبیعی باشد. اما آیهان خانم هیچ انعطافی نشان نمی‌دهد. این نشان دهنده یکی از ویژگی‌های مهم شخصیت اوست: عدم تحمل اشتباه و ناتوانی در پذیرش واقعیت. آرتان برای فرار از این فشار خودش را در حمام حبس می‌کند و سعی می‌کند صدای مادرش را نشنود. اما این کار هم تأثیر چندانی ندارد. او به خوبی می‌داند که این بحران به سادگی تمام نمی‌شود. در نهایت مادرش تصمیم می‌گیرد او را تنبیه کند و اعلام می‌کند که دیگر اجازه ندارد در هتل خانوادگی که مدیر آن است فعالیت کند و عملاً موقعیت و اعتبار شغلیش را از او می‌گیرد. در اینجا آرتان واکنش نشان می‌دهد و از خودش دفاع می‌کند. او تاکید می‌کند که هیچ کار غیرقانونی یا غیراخلاقی جدی انجام نداده و تنها با دوستانش وقت گذرانده است. از نظر او مشکل اصلی رسانه‌ها هستند که با انتشار تصاویر و تفسیرهای دلخواه واقعیت را تحریف می‌کنند. با این حال مادرش به این توضیحات توجهی نمی‌کند، زیرا برای او تصویر بیرونی مهمتر از واقعیت است. در ادامه تنش بین آنها به اوج می‌رسد و آرتان تهدید می‌کند که اگر ارتباطش با هتل قطع شود استعفا می‌دهد و به آمریکا بازمی‌گردد تا زندگی مستقلی داشته باشد. این نشان دهنده تلاش او برای جدا شدن از کنترل خانواده است، هرچند این استقلال هنوز کامل و واقعی نیست. پس از این درگیری آرتان خانه را ترک کرده و به هتل می‌رود. اما در آنجا هم با چالش جدیدی مواجه می‌شود. کارکنان هتل درباره او شایعه‌سازی می‌کنند و حدس می‌زنند که به خاطر همین ماجرا از خانه بیرون شده است. این فضا باعث می‌شود آرتان برای حفظ وجهه خود تصمیم بگیرد یک مهمانی بزرگ در هتل برگزار کند تا نشان دهد اوضاع تحت کنترل است. در همین زمان آسو، دختری که در عکس‌ها همراه او بوده، به هتل می‌آید. او در وضعیت روحی بسیار بدی قرار دارد. تحت فشار رسانه هاست، با خانواده و محیط کاریش دچار مشکل شده و از همه مهمتر از اینکه آرتان تماسهایش را جواب نداده به شدت ناراحت و خشمگین است. گفتگوی بین آرتان و آسو به یکی از مهمترین بخش‌های داستان تبدیل می‌شود. آسو به صراحت به او می‌گوید که رفتارش خودخواهانه و بی‌احترام بوده و او را در شرایط سخت تنها گذاشته است. در مقابل آرتان به جای همدلی بیشتر تلاش می‌کند شرایط را توجیه کند و از خانواده و موقعیت خود صحبت می‌کند. این رفتار نشان دهنده ویژگی‌های شخصیتی خاص آرتان است. او در خانواده‌ای بزرگ شده که دائما به او القا شده فردی خاص، برتر و تقریباً بی‌نقص است. همین موضوع باعث شده که تا حدی دچار خودشیفتگی یا ویژگی‌های نارسیستی شود. از جمله نشانه‌های این ویژگی در او می‌توان به خودمحوری، ناتوانی در همدلی، فرار از مسئولیت و نپذیرفتن انتقاد اشاره کرد. برای مثال، او حتی در موقعیت‌های ساده مثل رانندگی نیز قوانین را زیر پا می‌گذارد، چون خود را مستحق استثنا بودن می‌داند، یا در رابطه با آسو به‌جای درک احساسات او بیشتر نگران موقعیت و اعتبار خودش است. در ادامه گفتگو آسو متوجه این موضوع می‌شود که آرتان توانایی ایجاد یک رابطه سالم و برابر را ندارد. او به این نتیجه می‌رسد که آرتان تحت سلطه خانواده‌اش است و از نظر احساسی نیز بلوغ کافی ندارد. در نهایت بدون اینکه اجازه دهد آرتان از خودش دفاع کند، او را ترک می‌کند. این تصمیم آسو بسیار مهم است، زیرا نشان می‌دهد که او توانسته ماهیت واقعی رابطه را به‌موقع تشخیص دهد و از آن خارج شود. در روایت داستان، متن به تحلیل مفهومی کمال‌گرایی نیز می‌پردازد. آیهان خانم نمونه بارز یک فرد کمال‌گراست که کمال‌گرایی او را از حالت سالم خارج کرده و به شکل افراطی درآمده است.
در این حالت کمال‌گرایی نه تنها باعث پیشرفت نمی‌شود، بلکه به منبعی از استرس، خشم و آسیب برای خود فرد و اطرافیانش تبدیل می‌شود. افراد کمال‌گرا معمولاً اشتباه را غیرقابل قبول می‌دانند و آن را تهدیدی برای ارزش خود و دیگران تلقی می‌کنند. آنها دائما در تلاش هستند تا تصویری بی‌نقص از خود ارائه دهند و همین موضوع باعث می‌شود هم خودشان و هم دیگران را تحت فشار قرار دهند. در نتیجه روابطشان دچار تنش و بحران می‌شود. همچنین این افراد معمولاً انعطاف‌پذیری کمی دارند، نمی‌توانند به دیگران اعتماد کنند و تمایل دارند همه چیز را کنترل کنند. در مورد آیهان خانم این کنترل حتی به زندگی شخصی و عاطفی پسرش نیز کشیده شده است. در مقابل، متن تاکید می‌کند که اشتباه کردن بخش طبیعی زندگی انسان است و حتی برای رشد و یادگیری ضروری است. هیچ انسانی کامل نیست و تلاش برای رسیدن به کمال مطلق معمولا به فرسودگی و نارضایتی منجر می‌شود. در نهایت داستان نشان می‌دهد که هر دو شخصیت اصلی یعنی آیهان خانم و آرتان به نوعی قربانی این نگاه افراطی به کمال هستند. مادر با کنترل و فشار بیش از حد و پسر با غرور و ناتوانی در برقراری ارتباط سالم. این داستان در مجموع تقابل چند مفهوم مهم را نشان می‌دهد: کنترل در برابر استقلال، ظاهر در برابر واقعیت، کمال‌گرایی در برابر پذیرش نقص و خودمحوری در برابر همدلی. و در پایان این نتیجه را می‌توان گرفت که نپذیرفتن نقص‌ها و تلاش برای بی‌نقص بودن نه تنها به موفقیت واقعی منجر نمی‌شود، بلکه می‌تواند روابط، آرامش و حتی هویت فرد را دچار بحران کند.